تو تمام دنیا فقط دو نوع اصلی شمش طلا وجود داره. اولی کسب گلدباره. برای تولید این مدل شمش طلای مذاب رو داخل قالب میریزن و بعد از سرد شدن شکل نهایی شمش به دست میاد. سطحش زبره، لبه‌هاش گرده و ظاهری تقریبا سنتی داره. این همون مدل کلاسیکیه که در بانک‌های مرکزی یا ذخایر دولتی نگه می‌دارن. یک نکته جالب در مورد این شمش‌ها اینه که لوگو، عیار، وزن و شماره سریال از قبل روی قالب حک شده. وقتی طلای داغ رو داخل قالب می‌ریزن، این نوشته‌ها روی شمش شکل می‌گیرن. یعنی هیچ حکاکی یا چاپی بعدش انجام نمیشه. همه چیز موقع ریختن طلا اتفاق میفته و بدون بسته بندیه و مناسب برای سرمایه‌گذاری‌های بزرگ و ذخایر فیزیکی. دومی شمش‌ها مینتد گلدباره. این طلا رو به شکل ورقه در میارن، بعد با دستگاه برشت دقیق به اندازه‌های مختلف تقسیم میکنن و در نهایت لوگو، عیار، وزن و مشخصات امنیتی را روش قالب میزنن. ظاهرش براقه و طراحی دقیق تری داره. معمولا توی بسته‌بندی کاردار، شفاف یا ضد جل عرضه میشه. مناسب برای سرمایه‌گذاری‌های خرد، هدیه و استفاده شخصیه. شمش ضرب شده لوکس‌تره و به خاطر فرایند تولید بسته‌بندی و امنیت اجرت بالاتری داره.